سلام، حدس بزنید چی شده؟ هالووین نزدیک و به درخواست شما قراره یک کدو تنبل درست کنیم. اون نورپردازی داخلش هم باید درست کنیم. بریم ببینیم باید چیکار کنیم. خب همونطور که مستحضر هستید ما اینجا هیچ رفرنسی نداریم و قراره کاملا ذهنی این رو انجام بدیم. من شیفت A رو میذارم و قسمت مش دونه یو اسفیر وارد میکنم. میرم وارد نمای فرانت میشم. اینو یه خورده بزرگش میکنم اینجا. خب من اینجا یه چیزی رو بگم از قسمت ادیت، از قسمت پرفورمنس، قسمت ادان کوشش اینجا شما اوتو رو سرچ میکنید و این تیک مش اوتو میرور رو فعال میکنید. ان رو میزنید در روی کیبورد، اینجا دارم بهتون نشون میدم و از قسمت ادیت اینجا اوتو میرور رو فعال میکنید روی همین آبجکت. روی این میزنم و اینجا اوتو میرور فعال میشه. خب من ان رو میزنم اینجا. خب حالا اینو ما باید فرمش رو کدو تنبل نزدیک کنیم. خب من اینجا پروفشنال ادیتینگ رو فعال میکنم. روی این نقطه بالا کلیک میکنم، جی رو از روی کیبورد میزنم، اینو یه خورده با اون اسکرول موس بزرگش میکنم. ببینید اینو من هر چقدر اینو بزرگتر کنم میبینید اون دامنه طیف همون فرمی که داره تغییر میده رو بیشتر میکنه. اینو کوچیک‌تر کنم، خب دامنش کمتر. اینو من بزرگ میکنم، یه خورده میارمش پایین به این شکل. البته من از نمای اینجا باید ببینم که برای پایینش هم دقیقا من روی این میزنم و جی رو میزنم و میبرمش بالا. خب فکر میکنم یه فرم قابل قبولی رو داره. خب دوباره وارد فرانت ویو میشم. حالا میریم برای اون دهن و چشم و ایناش من از ابزار نایف استفاده میکنم. پا رو از روی کیبورد میزنم که نایف بیاد. خب من اینو همینجور بخوام ذهنی برم از اینجا میتونم شروع کنم. خب من از همین بالا شروع میکنم به ترسیمش و میام تا پایین. اینو اگه من تا اینجا ببرم نمیدونم حالا فرم جالبی به دست بیادش یا نه. اینتر رو میزنم برای قسمت پایینتر، کار رو میزنم. اینم برای این قسمتش، پایین دهنش. خب حالا من میتونم از اینجا این سیرکل رو انتخاب کنم و فیس رو انتخاب کنم و اینا رو قرار دیلیت کنیم. خب همه رو که انتخاب کردیم X رو میزنم و فیس رو میزنم که کامل اون قسمت دیلیت بشه. خب اگه دقت کرده باشید اینجا میبینید حالت ورقه‌ای داره. من از قسمت مودیفایرها میتونم اینجا بهش یه دونه سالیدیفای اضافه کنم. یعنی اون مقدار میبینید اون حالت ضخامتش رو میبره بالا. میگم تا همینقدر اوکی باشه و میریم برای چشم دماغش. خب دوباره من همون کار رو میزنم و از اینجا برای چشمش این نایف رو میکشم. اینتر. این قسمت هم برای دماغش. خب ایکس رو میزنم و فیسز و همونطور که میبینید فکر کنم بدک نشد. خوبه. بالای کدو هم معمولا یه چیز میذارم. من 7 رو میذارم که وارد تاپ بشم، از این حالت خارج شم. شیفت A و سیلندر. خب من وارد ادیت مود میشم. اینجا رو دقت کنید من از قسمت ازلاها این رو یکی در میان 1 2 3 4 تا 5 4 تا
یکی در میان میبرم جلو. الان بهتون میگم میخوام چیکار کنم. اینا رو ما انتخاب میکنیم تا قسمت آخرش. خب تا اینجا من 7 رو میزنم وارد تاپ ویو میشم. S رو میزنم، شیفت رو نگه میدارم و Z رو میزنم. البته من قبلش اینو باید غیر فعال کنم. خب S شیفت و Z و به این حالت این رو میکشم به سمت داخل. خب از این قسمت هم من میتونم یه لوپ کات هم اضافه کنم. از این 2 تا اضافه کنم فکر کنم اوکی باشه و وارد فرانت ویو که بشم. خب از اینجا من میتونم یه خورده به این یه شیپی هم بدم، یه خورده فرمش رو تغییر بدم کنم اوکی باشه. خب میریم برای متریالش. خب من روی همین کدو تنبل میزنم، از قسمت متریال روی نیون میزنم، بیس کالرش رو خب میبرم سمت نارنجی. اینجا هم من قسمت متریال رو میارم، یه خورده رنگ اینو تا اینجا میارم پایین. این قسمت هم که سبز هستش اینم یه خورده پایین تر میارم. خب وارد من رندر میشم، اینجا یه پلن وارد میکنم. قبل از اون من اینجا شید اسموث رو میزنم. اگه دقت کرده باشید میبینید اینجا شید اسموث که میزنم یه سری ناهنجاری ها هستش. خب از قسمت دیتا، از قسمت نورمالز من اوتو اسموث رو میزنم که اون حالت خودش رو حفظ کنه. این تیکش رو شما باید بزنید. خب حالا وارد رندر میشم اینجا. حالا باید نور وارد کنم دیگه. این شیفت ای رو میزنم. از قسمت لایت پوینت لایت میتونم بیارم، اسپات و ایریا. حالا فعلا من یه پوینت وارد میکنم اینجا. کجا رفتش این نورمون؟ اینجاست. خب این نور سفیدی که اینجا میبینید این پاورش خب کمه. من اینو دیگه 100 تا بذارم حالا با 100 هم کم هستش. رنگش رو بذارم روی زرد. البته من از قسمت این که موتور رندرش ایوی هست این تیکه اینجا رو باید فعال کنم. اینا رو باید تنظیم بشه. این حالا روی دو این وقت برای مه و ایناست. حالا بعدا هم میشه یه مه اضافه کرد. شادوها رو ببریم بالا. و تیکه رفلکشن. خب کجا بودیم؟ برای لایت بودیم. اینجا تنظیمات لایتش. خب این اگه من به این یکی لایتر رو من زدم، این فعلا 100 باشه. این 1000 البته. من این لایت رو میخوام. این لایت اگه 1000 ببریم چی؟ خب الان میبینید یه خورده اوکی تره اینجا. خب همین لایتی که پوینت لایتی که اینجا هست با شیفتی من اینو میتونم تکثیرش کنم، میتونم بیارمش این بر. ببینید برای اینکه من یه مهی هم اضافه کنم شیفت A رو میزنم، از قسمت مش یه دونه کیوب وارد صحنه میکنم. اینو من بزرگش میکنم تا کل صحنه رو در بر بگیره، این بره داخلش. و از قسمت متریالا من روی نیو متریال میزنم، وارد تبع متریالا میشم. اینو حذف میکنم کامل اینجا. شیفت A رو میزنم روی ببینید دقیقاً من میتونم فارسیه. دقیقاً همین رو شما سرچ میکنید و این رو به ولوم وصل میکنید. خب ببینید اون حالت مه اینجا اتفاق افتاده و از اینجا ما میتونیم مقدارش رو اون میزان غلظت مه رو میتونیم کم و زیاد کنیم. خب ببینید اینجا من توی همین پاور لایتی که اینجا وجود داره ببینید خب این کم هستش. مثلا من اگه بذارم 50,000 تا یه همچین چیزی به ما میده. اینا باید همینجوری تنظیم کنید و با آزمون خطا ببینید کدوم میتونه نتیجه مطلوب تری رو به ما بده. خب همونطور که میبینید ما همچین کد تنبلی رو میتونیم خیلی راحت درست کنیم و همچین نورپردازی رو بهش بدید. همون نور رو شما میتونید داخلش بذارید و همچین رفلکتی به ما بده. اگه همچین آموزشی مورد پسند شما هست و کانالم سر بزنید، سابسکرایب کنید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و در قسمت کامنت نظراتتون رو واسم بنویسید.